یک درخواست این است که از توصیه ها و دستورالعمل های مجموعه های مسئول تخطی نکنه. در مورد پیشگیری، در مورد تمیز نگه داشتن دست و صورت و محیط زندگی و آلوده نکردن اینها و جلوگیری از آلوده شدن اینها، دستورهایی که مجموعه متخصص و کارشناس میدن، اینها رو باید عمل کرد. یقیناً هر چیزی که کمک کنه به سلامت جامعه و عدم شیوع این بیماری یک حسن است. نقطه مقابل هر چیزی که کمک کنه به شیوع این بیماری یک سیئه است. خدای متعال ما رو موظف کرده که نسبت به سلامت خودمون و سلامت دیگران، سلامت مردم، ما احساس مسئولیت کنیم. بنابراین توصیه اول این است که ما کاملا رعایت مقرراتی را که مسئولین برای ما مشخص میکنند این رو برای خودمون فریضه بدانیم و لازم بدانیم و عمل کنیم.